درود عزیزای دلم، دکتر شوبیر هستم و امروز میخوام در مورد 10 ماده غذایی که به طور طبیعی شریان‌هات رو تمیز میکنن و همینطور از بیماری‌های قلبی جلوگیری میکنن صحبت کنم. این عروق خونی هستند که خون سرشار از اکسیژن رو به سراسر بدن منتقل میکنن، از مغز گرفته تا نوک انگشتان پا. پس داشتن عروق سالم به معنای جلوگیری از احتمال حمله قلبی و سکته مغزی. افرادی هستند که در همین لحظه رگهاشون مسدود شده و کاملا بی اطلاعن و تنها زمانی متوجه این موضوع میشن که علائمی مثل سکته یا حمله قلبی براشون اتفاق بیفته. منم نتونستم بشینم دست رو دست بذارم تا بیمار سکته کنه بعد خانوادش بیارنش برای نجات. پس گفتم این ویدیو رو حتما منتشر کنم تا حتی اگر 1% هم که شده از این امر در آینده خود شما جلوگیری کنم. تو هم میتونی با ارسال این ویدیو به دوستات، آشنایانت و خانواده عزیزت در نجات جان بنی آدم با من شریک باشی. در این ویدیو از نوشیدنی ها و غذاهایی خواهم گفت که به شما در سالم نگه داشتن عروقتون 100% کمک میکنه. پس حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش تا همشون رو بشناسیم. شماره 1. ماهی. اولین غذایی که باید بیشتر مصرف کنی ماهیه. بارها گفتم ماهی اسیدهای چرب امگا 3 داره. این اسیدها تأثیر مثبتی روی سطح کلسترول خونت دارن. همین کلسترول بد بالا در نهایت باعث انسداد عروقی میشه. افرادی که 2 یا چند وعده در هفته ماهی میخورن از سلامت قلب و عروق بهتری برخوردار خواهند بود. شماره 2. مرکبات فشار خون سیستولیک رو به میزان قابل توجهی کاهش میدن. این کار رو با از بین بردن تنگ شدگی عروقی انجام میدن. طبق مطالعه‌ای که توسط دانشگاه کالیفرنیایی انجام شده نشون میده که غذاهایی که دارای فیبر هستن از گرفتگی عروقی جلوگیری میکنن. بنابراین خوردن یک گریپ فروت برای صبحانه هم خوشمزه است و هم خیلی مفیده. شماره 3. گردو انعطاف پذیری عروق رو افزایش میده. خوردن حدود 8 عدد گردو در روز از عروقی که به خاطر خوردن غذاهایی با چربی اشباع شده آسیب دیدن محافظت میکنه. پس حتما گردو تهیه کن. شماره 4. دانه کتان. اگر مزه‌ش رو دوست نداری مهم نیست. باید مصرفش رو شروع کنی چون به سلامت عروقت کمک میکنه. مطالعات نشون میدن اسیدهای چرب امگا 3 موجود در دانه کتان اثرات مهمی در پیشگیری از بیماری‌های قلبی عروقی دارن. سپاسگزارم از شمایی که با سابسکرایب کردن و فعال کردن زنگوله ناتیفیکیشن ویدیوهای دکتر شوبیر رو دنبال میکنی. مطمئن باش با تماشای این ویدیوها نقش مهمی در سلامت خودت و خانواده عزیزت خواهی داشت. شماره 5. زردچوبه. وقتی صحبت از سلامت عروق و قلب میشه زردچوبه باید بهترین دوستت باشه. بیش از 200 مطالعه تحقیقاتی وجود دارن که به بررسی اثر درمانی زردچوبه پرداختن. نتیجه این بوده که زردچوبه نه تنها از قلب محافظت میکنه که حتی با شرایط متابولیکی که در ایجاد بیماری‌های قلبی نقش دارن هم مبارزه میکنه. شماره 6. چای سبز. مطالعاتی انجام شده که ارتباط بین چای سبز و بیماری‌های قلبی و عروقی رو بررسی کردن. مطالعه‌ای روی 40,530 فرد بزرگسال ژاپنی نشون میده افرادی که هر روز چای سبز می نوشن 26% کمتر در معرض حمله قلبی یا سکته مغزی خواهند بود. شماره 7. دارچین. خوردن دارچین مزایای خوبی برای سلامت عمومی داره چون این آنتی اکسیدان خوبی محسوب میشه. این ماده دارای خواص ضد التهابیه و میتونه به کاهش خطر بیماری‌های قلبی کمک کنه. در مطالعه‌ای که در دیابتیس کیر منتشر شد، محققان دریافتند که دارچین گلوکوز و چربی افراد مبتلا به دیابت نوع 2 رو بهبود میده و تأثیر زیادی در کاهش LDL
یعنی کلسترول بد داره و همینطور تریگلیسیرید رو هم کاهش میده. سپاس فراوان از شما عزیز دل که این ویدیو رو لایک میکنی. با این کارت به فردی که بیماری و مشکل مشابهی داره این امکان رو میدی که به این ویدیو دسترسی بیشتری داشته باشه و درد و رنجش کم بشه، چه بسا حتی جانی نجات بدی. شماره 9، کلمه بروکلی. هنگامی که کلسیم اضافی در خون با کلسترول ترکیب میشه به عروق خونی آسیب میزنه، در حالی که مصرف کلمه بروکلی جلوی این اتفاق رو میگیره و از رگ‌های خونی در برابر آسیب محافظت میکنه. بروکلی برای سلامت قلب بسیار مفیده چون حاوی فیبر، اسیدهای چرب و ویتامین کا که به تنظیم فشار خون در بدن و کاهش میزان کلسترول بد هم کمک میکنه. شماره 10، مارچوبه. مارچوبه سرشار از فیبر محلوله که خطر بیماری‌های قلبی رو کاهش میده. اسید آمینه اسپاراژین موجود در مارچوبه به بدن کمک میکنه تا نمک اضافیش رو دفع کنه. مارچوبه اثرات ضد التهابی عالی و سطح بالایی از آنتی اکسیدان ها رو داره که هر دو دست به دست هم میدن تا خطر بیماری های قلبی رو در شما کاهش بدن. مارچوبه شریان ها رو پاکسازی، فشار خون رو کاهش و مهمتر از همه از لخته شدن خون جلوگیری میکنه. همچنین یک لیست طولانی از ویتامین ها رو در خودش جای داده، مثل ویتامین K، B1، B2، C و ویتامین E. یک مورد اضافه هم اگر بخوام بهتون بگم آووکادوه. این میوه حاوی مقدار زیادی فیبر، ویتامین، مواد معدنی و آنتی اکسیدانه که برای سلامت قلب کلی حرف برای گفتن داره. آووکادو درست کالری بالایی داره ولی سرشار از چربی های سالمه که به طور قابل توجهی کلسترول بد رو کاهش میدن. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردی. حالا میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست و آشنایانت بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همونطور که میبینی ویدیوهای دیگه ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب هم دیگه باشید. بدرود.